بهنام شما ارزش نداشتید واقعا حرف بزنیم یا آهنگ واسهتون بخوریم، ولی خب دیگه شورش شیرین کردید دیگه، باید چی میگفتیم دهنتون بسته شه. یه مش بچه چاقا چه باحال تو واز بنگ میگه دنیا رو آره چه قشنگ که تو خونه نشستی تو چت دود بنگ، ولی ما درگیر با گاز فلفل و فشنگ و باتون. حالا تو تهران آره اصلا به ما بگو تهران کی داره، اگه با وجود داشت که درت بذاره یه حرفی بود، حالا که دیدی نداره ولی چت میگی که واسم سخته هستش، چیزی نخون که واسه چرش بچه، چون حتی دورو بریات حال نمی کنم با کارا تا چی میگی بچه. حالا تو تهران آره آره اصلا آره آقا بزا همینجور آره کن که دنیا رو داری ولی بدون ما توی رپ هیچی نبودی و نیستی. حالا تو تهران آره اصلا تو دنیا رو آره اصلا فکر کن دنیا رو داری ولی تو ایران نباشی تو هیچی نیستی. دادی لقب شاه رپ فارس رو بخوره تحمق، حتی تخم منم نیستی میکشمت بنگ بنگ، هر چقدرم گنده باشی یافتاب بست هست، بیسکویتتونم حساب نمیکنم پشمم، پرشین رپ بدون تهرانم سر هست. فکر کردی کی هستی تو چاقال بدبخت، نظام آبادتونم به شاشیدم رسما، گنده و کوچیکتونو میگم من از دم، اونی که تو آهنگات بهش میگفتی پدر ننت زیرش بوده درسته مگه نه، اونم که گذاشت و رفت و کیرت کرد با دو ترک ریز بهت و تو رو دیست کرد، هر کاری بکنی بازم زیر مایی، بشین سر جات که بگم چه پسر ماهی، رپا بذارش کنار برس بزن زندگی به جای اینکه بشینی توی آهنگا چه بگی. حالا تو تهران آره آره اصلا آره آقا بزا همینجور آره کن که دنیا رو داری ولی بدون ما توی رپ هیچی نبودی و نیستی. حالا تو تهران آره اصلا تو دنیا رو آره فکر کن دنیا رو داری ولی تو ایران نباشی تو هیچی نیستی. داداش رضای گل خیلی دلم واسه تنگ شده که تو تهرانی ازت دورم، از راه دور میبوسمت. البته این رضایی که میگم اون رضا پیشرو اوبی نیست، رضا سلطانی داداشم. یک هشتگ اصلا تو دنیا رو آره همه شما رو تک به تک آره شما دنیا رو آره ما هم شما ها رو آره